مخاطبین عزیز رسانه پشت پرده، سلام. بنده امین فردین، خوشحالم که به همراه تیمم بار دیگه یک برنامه پشت پرده دیگه با شما هستیم. امروز میخوام راجع به برنامه عصر جدید خیلی کوتاه در حد 7-8 دقیقه با شما صحبت بکنیم. سلام، من آریا عظیمی نژاد هستم. امین حیایی هستم. حسینی هستم. سید بشیر از اعضای هیئت داوران برنامه عصر جدید از شبکه سه سیما. برنامه یا مسابقه عصر جدیدی که داخلش احسان علیخانی به همراه اون شعبده باز منتالیست آقای سعید فتی روشن به رسانه پشت پرده امین فردین تیکه میندازن، از آنتن صدا و سیما استفاده میکنن، مال باباشونه دیگه صدا و سیما دیگه، و خیلی شیک و مجلسی حالا ادای ما رو در میارن و تیکه میندازن. من سعی میکنم که این تکنیک رو روی میز ادیت به شما نشون بدم و در ابتدای صحبتم هم گفتم که سعید فتی روشن از یک سری دستیارها برای شعبده بازی‌های خودش استفاده میکنه. روی میز ادیت توضیحات رو داد و به این ثانیه اگر دقت بکنید احسان علیخانی یک سرفه میکنه و تماشاگران میخندن و کسی متوجه کد نمیشه. نگاه کنید به این قسمت از فیلم یه سرفه میکنه که کد رنگ رو به سعید فتحی میگه. بازم تاکید میکنم اگر به این قسمت از صدا توجه بکنید متوجه کد رنگ میشید. دوباره سرفه میکنه و کد رنگ به سعید فتحی داده میشه و سعید فتحی متوجه میشه که رنگ نارنجی هستش، پس باید شلوار رنگ بشه. ببینید چی رو رنگ کنه؟ شلوار رو رنگ کنید. دو تا قسمت بزرگ رو رنگ بکنیم، بعد بریم شلوار رو. به همین راحتی کد رنگ دوم میده، پس طبیعتا رنگ سوم هم حدس میزنه و نیاز به علامتی نداره. داستانم از این قرار بودش که ما اومدیم شعبده بازی‌های سعید فتی روشن رو در برنامه عصر جدید افشا کردیم و گفتیم که آقا از این تکنیکا داره استفاده میکنه، این آدم پیامبر نیست، خدا نیست. البته خودش روزای اول ادعا میکرد ذهن خونه، بعد از اینکه ما افشاگری کردیم دیگه 24 هی میمدن تو تلویزیون گفتن نه ذهن خان نیست، شعبده بازی میخواستن گنده رو جمع بکنن دیگه. وقتی کار از کار گذشته بوده ما افشاگری کرده بودیم و اومدیم توی 2-3 تا برنامه راجع به سعید فتی روشن راجع به تکنیکاش صحبت کردیم. هیچ دشمنی هم باش نداشتیم، فقط اومدیم تکنیکای شعبده بازیش هم افشا کردیم و این رسم در همه جای دنیا که تکنیکای شعبده بازا رو افشا میکنن. فکر میکنم که چیز پیچیده و عجیب و غریبی باشه. از اون طرف آقای احسان علیخانی اومد در برنامه زنده شبکه 3 به همراه سعید فتی روشن اومد قضیه رو ماسمالی کرد. از اون بدتر هم یارو پیرمرده بود اونجا، میگفتش که آره این افشاگری‌ها باعث محبوبیت طرف شد. سعید کار سخت دیگه هم داشته که تو موافق باشی، اینه که فکر کنم داوران هم موافقن. بقیه شرکت کننده‌های ما اجرا می‌کردن و مردم نگاه می‌کردن سلیقه‌شون بود رای میدادن یا نه، یا نظرشون رو میدادن یا نقد می‌کردن. سعید که اجرا می‌کرد با یه لشکر می‌جنگید. چیز عجیبی غیر از یه جوری از یه کشفایی میگفتن که مثلا خب نه انگار ادعای دیگه‌ای مثلا داشته. یه نکته بگم، اینا چرا مقاومت میکنن؟ آقا ما اومدیم فقط افشا کردیم فرمول‌ها و تکنیک‌ها رو، نه کار خاصی که نه به قول اون یا حرکات عجیب و غریبی که نه از من آقا علیخانی اتفاقا میگفت تمام کسایی که حالا می‌خواستن مثلا به نوعی مشت سعید وا کنن بگن اینا کلکش اینطوری بوده اونطوری بوده، همش تبلیغ خود اینو کردن. بله. یعنی این اتفاق بعد همین رأیی که هر دفعه بیشتر میاد، حالا خدا وکیلیش هم یه بخشش درست میگفتن سعید دیگه. خفه شدم. الان سرفه کردید. یکی از داستانه اینه که شما با سرفه به من تقلب میرسید. خدا سرفه میگفتش که این افشاگری ها باعث معروفیت سعید فتی روشن شده. اگر افشاگری های رسانه پشت پرده باعث معروفیت همه افراد میشه، ما صمیمانه آرزو میکنیم براشون موفق باشن و ازشون میخوایم آقا اسناد مدرک بدید، ما هویت و شرف و اعتبارتون رو یکی بکنیم دیگه، افشاگری دیگه معروفتر میشید. به حال این ایدئولوژیه که اینها دارن. اما یه صحبت من راجع به برنامه عصر جدید این احسان علیخانی چی بگم، چی نگم بهتر بکنم. برنامه عصر جدید همه میگن که این برنامه کپی شده از تالنت های خارجیه. خب ما تا اینجاش کاری نداریم که خودشون هم اومدن گفتن. اما یه نکته جالب‌تر به شما بگم که برنامه عصر جدید از برنامه تالنت خارجی کپی شده، اما در اصل این برنامه از یک برنامه دیگه‌ای به اسم ستاره آریایی دزدیده شده که قبل از اون این برنامه برای شبکه شما و 2-3 تا شبکه دیگه طرح برنامه‌ریزیش انجام شده بود که حالا پیش بینی نهایی این بودش که در شبکه شما پخش بشه. طرحی که میبرن توی شبکه 3 برای اینکه بخوان
بازبینی بکنن و پخش بکنن، ایمان قیاسی که مجری 2 برنامه عصر جدید بوده طرحو میبینه، میدزده و میبره میده احسان علیخانی. احسان علیخانی هم میبینه که ای بابا دیگه به حال کردیت برنامه مؤصل هم تموم شده و باید یه کار نو انجام بشه. طرحی که ایمان قیاسی از برنامه ستاره آریایی که اومده بوده بازبینی بشه دزدیده بوده رو میگیره و میدونید که احسان علیخانی چند مدت مؤصل اجرا میکرد، دید دیگه نمیصرفه و اون اسپانسرهایی که گرفته بوده پورسانته دیگه نمیصرفه، اومد و برنامه عصر جدید رو دزدید طرحشو. اگر هم میخواید بدونید چجوری دزدیده شد، این صفحه اینستاگرام مسابقه ستاره آریاییه که اکثر شرکت کننده هایی که در برنامه عصر جدید شرکت کرده بودن همون کسایی بودن که در مسابقه ستاره آریایی شرکت کردن و جالبه که خیلی از شرکت کننده ها به ادمین های پیج ستاره آریایی گفته بودن که ویدیوها رو آرشیو بکنن یا پاک بکنن که مردم متوجه نشن که آقا 90% اون استعدادیابیای خودشون اصلا استعدادیابی نبوده، همه از اون تالنت شوه آدم‌هاش رو که انتخاب کرده بودن دوباره بهشون زنگ زدن اومدن و در برنامه عصر جدید ازشون استفاده کردن. و نکته بعدی این که احسان علیخانی برای کل مجموعه عصر جدید که البته کل مجموعهش نه، یه قسمتیش، فقط 8 میلیارد تومان بابت ساخت دکور برنامه از اسپانسر برنامه 780 گرفته بوده که فقط نزدیک به 300 میلیون تومان برای دکور برنامه خرج کرده بودن. میدونید دیگه به اصطلاح فاکتور سازی میکنن، این آقایی که میاد توی صدا و سیما به من تیکه میندازه، فاکتور سازی میکنن، هر کاری که دوست دارن میکنن و 300-400 میلیون دکور میبندن و خیلی از عوامل برنامه عصر جدید هم حقوق نگرفتن چون همون عوامل مسابقه ستاره آریایی بودن و بعد از اون هم آوردنشون تو برنامه عصر جدید و با 300-400 میلیون برنامه رو بستن. همه امکانات هم که امکانات صدا و سیما دیگه، میدونید که دوربین و تجهیزات فکر نکنید مال باباشه احسان علیخانی ورشته آورد اونجا، امکانات صدا و سیما، امکانات صدا و سیما امکانات ما مردمه، پس منتی اینجا به سر هیچ کسی نیست. اما خیلی راحت میاد و با 7-8 میلیارد تومان پولی که از آقای سهیل نادری که میدونید که یکی از مدیرهای 780 میگیره و ادامه داره. اما نکته جالبتر این هستش که تمام افرادی که در مسابقه عصر جدید شرکت میکنن قبل از اینکه بگن سلام علیکم بخوان تست بدن، احسان علیخانی خودش شخصا یک قرارداد 3 ساله انحصاری یک طرفه باشون میبنده که هیچ کدوم از این افراد یک برگه از اون قرارداد دستشون نیست که داشته باشن. همه این قراردادها یه طرف است که هر معروفیت هر چیزی که به دست آوردید 3 ساله در اختیار احسان علیخانی. جالبه که احسان علیخانی از آنتن صدا و سیما و اعتبار صدا و سیما استفاده میکنه ولی با این افراد قرارداد شخصی میبنده. نمونهش شروینی که خواننده است آورده بودن و معروفش داشتم که حتی تو فینال هم یه ویدیو براش پخش کردم. بعد یه سری از این برنامه‌گذارا و کنسرت‌گذارا و افرادی که با خواننده‌ها کار میکنن رفته بودن زنگ زده بودن به شروین، گفتن آقا ما می‌خوایم باهات کار کنیم. گفت شرمنده، من قرارداد 3 ساله با احسان علیخانی دارم، هیچ کاری نمیتونم بکنم. از اون طرف اینا اینقدر هم میان میگن جایزه 780 جایزه داد. نمونهش این آقای مهدی عبدالوند هم مچ اندازه بود که مچ مینداخت. ببینید که آشو بعد اومدن در برنامه عصر جدید گفتن که به باعث زحمات و رکورد شکنی‌ها و چنیناتون بهتون یه جایزه از طرف 780 میدید. هم گفتن الان 1 میلیارد جایزه میبره. ببینید به جهت این میزان احترامی که برای مردم قائله، برای هموطناش قائله و قدرتش رو به رخ بکشه، حتما فکر میکنم ما انقدر قدردان هستیم که بهترین دست امشب عصر جدید و تقدیم مهدی عبدالوند عزیز و در بعد خود آقای عبدالوند اومد یه دونه پست منتشر کرد که بابا همش 1 میلیون تومان جایزه دادن، جفسازی ها و این حرکات چیه میکنی، کلا 1 میلیون جایزه دادن. خلاصه از این حرکت ها میکنن که بهشون میگن آقا حرکت های فیک، پشت پرده هم با اینا میرن استعدادیابی میکنن و هر کاری که دوست دارن با این استعدادها انجام میدن. از اون طرف داورای عصر جدیدم جالبن که قبلا من راجعشون در رسانه پشت پرده صحبت کردم و اصلا بعضی وقتا هم بسیاری ایدئولوژی‌ها و تفکرات این افراد دارن اصلا شما میشنوید کورکوپرتون میریزه.
نمونهش این آقای بشیر حسینیه که میاد میگه که ما این برنامه‌مون که تالنت شو ایرانی هستش و ایرانی اسلامیه، ما یه سری امکاناتی که خارجی‌ها میتونن استفاده بکنن و نمیتونیم استفاده بکنیم. 4 مورد از اون 10 جذابیت رو ما مطلقاً نمیتونیم استفاده کنیم. سکس. چی؟ سکس. دنس. پت. تول. توجه کردید میگه سکس، یعنی انگار مثلا تو تالنت شوهای خارجی فیلم سوپر پخش میکنن، میان اونجا مثلا ترتیب همو میدن، بعد مثلا داوران میگن واو چقدر خوب ترتیب دادی، استعداد داری، تو مثلا میتونی بشی مثل فلان بازیگر پرن، بعد شما خوبه میتونی برید فینال. یه سری چرت و پرتا میگم، من موندم نه کدوم. مثلا رفتن این مقاله انداختن تو گوگل ترنسلیت، ترجمه شده، احتمالاً مثلا عدد 6 بوده، 6 بوده، مثلا سکس خونده. مثلا گفته که کارهایی رو باید انجام بدیم 6 نفره، این یه چیز دیگه خونده. و ببین اینم ایدئولوژی‌ها و تفکرات داورهای برنامه عصر جدید. حالا در سری جدید هم ما راجبشون صحبت کنیم. فقط حالا یه تیکه کوچولو، یه سری اطلاعات کوچولو راجب مسابقه عصر جدید بود که حالا بار آخرشون باشه وقتی راجب رسانه پشت پرده صحبت میکنن حواسشون باشه. مرسی که با برنامه پشت پرده همراه.